بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. بسم الله الرحمن الرحیم. سیگون درس امروز ما شما چی است؟ فایل اکسپلورر. فایل اکسپلورر ما شما میتونیم گفتیم در استارت منیو اگه بریم اصلا یعنی در جایی که می باشه در اینجا بخش ریسنت فایلز میبینیم هست، یا اصلا در بخش کاتگوری اف اگر ما شما بریم در کاتگوری اف فایل اکسپلورر میتونیم پیدا کنیم. و اگر خواست اینجا چیز کرده باشیم رو پین کرده باشیم سنجاق کرده باشیم خوب اینجا هم می باشه. در غیر صورت بای دیفالت در کل ویندوز ها معمولا بای دیفالت یعنی بدون از اینکه ما پین کرده باشیم در قسمت تاسک بار معمولا اینجا پین کردگی میارن، یعنی در هر ویندوز که شما نام اینستال کنید ویندوز 10 اینجا هست. اگر چیزی تو نیست که باید 100% باشه میتونیم پس کلیک راست کنیم برش بگیم ان پین، خب یعنی بای دیفالت می باشه اینجا. اگر نبود اون میتونیم پس هم بیاریمشونه. اگر احیانا در اینجا نیافته میشه استارت منیو هم نیافته میشه و در اینجا میره کسی پین نکرده بود بسیار آسان میتونیم ما شما اینجا نشته بکنیم مثلا فایل اکسپلورر یک دو حرف شما نشته بکنیم میبینید بر ما شما اینجا پیدایش میکنیم این حس یک اپلیکیشن. زمانی که ما شما فایل اکسپلورر پیش از اینکه باز بکنیم سرش کلیک راست اول که میکنیم در این قسمت بر ما شما سکن چند چیز نشان بده. اول خو یعنی فایل اکسپلورر اگر کلیک میکنیم مطلب این فایل اکسپلورر بر ما باز کنه. سیگون حالا ما شما کلیک راست که میکنیم فایل اکسپلورر گفتیم دایرکتلی باز میکنه. ان پین اس تاسک بار رو ان پین میکنه، اما این غرض نمیگیره بهتر از که اینجا باشه چون بای دیفالت اینجا هست. اینجا چی است؟ پین فولدرز. داخل خود چیز فایل اکسپلورر این 4 فولدر بای دیفالت از طرف خود کامپیوتر پین شدگی است، سنجاق شدگی است. اگر خواسته باشه میتونیم فولدرهای دیگه هم در نهایتش اینجا سنجاق بکنیم. سیگون زمانی که خود فایل اکسپلورر هم باز میکنیم میبینین اون اینی فولدر است، دسکتاپ، دانلود، داکومنت، پیکچر. این یک علامت سنجاق میبینین مطلب اینا پین شدگی هستن. زمانی که اینجا پینش کردی در خط اصلا اینجاست. خب سیگون با نام چی میگن؟ کویک اکسس. در این سیگون این 4 دانه پین شده. زمانی که اینجا پین شد باز اینجا نشانش میده فریکوئنت اکسس و اینجا نشانش میده همون 4 دانه. خب باز بعدن این کار میکنیم که چطور ما میتونیم دیگه فولدرها رو اونجا چی بکنیم؟ پین بکنیم. پس یه مو 4 دانه پین شده فولدرهای استاندارد ماست که بخوایم از جور میتونیم باز کنیم. ایناش که از به نام ریسنت فولدرز. ببینید که ما به نام ریسنت فایل داریم، یکی به نام ریسنت فولدر داریم. سیگون ما از اینجا مستقیم کدام فولدر رو بخوایم پین کنیم به بالا ببریم اینجا میبینین علامت پینه. مثلا باش میگم درایو یا فولدر، مثلا این یک فولدر دارم میگم این فولدر رو به بالا پین کو، کلیک میکنم پین تو تاسک بار. سیگون اینجا قسمت 4 دانه پین شد. داخل خود از این که ما شما میشیم سیگون اینجا میبینین اینجا هم پین شده و هم رو میبینین اینجا هم پین شده. اما اگه پس نمیخواستیمش کلیک راست میکنیم میگم مثلا اینجا پس بگیریم ان پین. پس از اینجا دایرکتلی از بخش ریسنت هم میتونیم رو پین بکنیم. گفتیم اینا رو ریسنت فولدرز میگه. باز اینا رو به نام چی میگن؟ ریسنت فایلز برش میگه. در نهایت هم ریسنت فایل نشان میده هم ریسنت فولدر نشان میده. اگر چی باز اونا رو میتونیم آف هم بکنیم بگیم یکش نشان نده یا اردویش نشان نده. خب این در نهایت کلیک راست که میکنیم پس اینا ریسنت فولدرهای ما شما آخرین فولدری که باز کردیم 4 فولدر پین شده رو نشان میده. ان پین و کاماند فایل اکسپلورر داریم. داخل فایل اکسپلورر که میشیم اول داریم یوزر اینترفیس یعنی شکل ظاهری برنامه. در بخش یوزر اینترفیس ما شما سعی کنین اینی قسمت بالا رو به نام چی یاد میکنیم؟ به نام تایتل بار برش میگیم. هر پروگرام رو که باز بکنین این قسمت بالا رو تایتل بار یا کپشن بار برش میگن. نوار N1 که اونجا N1ش میشه فایل اکسپلورر. اگر چه که N1 تغییر هم میخوره، اگر مثلا ما شما کدام وقتی میبینید دیس پی سی رو میگیریم میبینید فولدر N1ش میشه دیس پی سی و آیکونش هم اینجا میبینید به نام سیستم آیکون هم تغییر میخوره. ببینید در اینجا فعلا آیکون چی رو نشون میده؟ فایل اکسپلورر. اما زمانی که یک فولدر دیگه رو میگیریم دیس پی سی آیکون دیس پی سی میه و N1ش هم تغییر میخوره. دانلود که میگیرین فولدر دانلود میشه آیکونش هم چی میشه؟ تغییر میخوره. خود در نهایتش به نام تایتل بار یا نوار N1 گفته میشه که باز بر ما نشون میده مخصوصا ما فعلا داخل کدام فولدر هستیم. اما بای دیفالت که رو باز کنیم همیشه کرسر ما در کجا میباشه؟ کویک اکسس که اون بخش به نام فایل اکسپلورر میباشه. خب بعد از تایتل بار اینی قسمت دیگه به نام کنترل باکس برش میگه. کپشن بٹنز هم برشان میگن. کنترل باکس کپشن بٹنز چون کپشن بار هم میگه از خود کپشن بٹنز هم برش میگن. کنترل باکس داره 3 دکمه است. کلوز فایل بسته میکنه بر ما شما. همین کارو میتونید در منوی فایل هم بریم برش چی بگیم؟ کلوز. در پولیز ما شما میتونیم از اینجا ریستور رو ماکسیمایز بکنیم. ریستور در یک حالت قرارش میده که فایل هم موویبل میباشه هم رقمی سایزبل میباشه. ماکسیمایز اگه انتخاب میکنیم فایل ما در حالت حد اکثریت قرار میگیره. مینیمایز فایل ما رو در یک حالت حد اقلیت قرار میده. پروگرام‌های مینیمایز شده که باز هستن این رقم زیرشون یه خط آبی معلوم میشه. مطلب اینا فعلا مینیمایز شدن. باز هستن مینیمایز شدن.
ارزش به نام کنترل باکس میگن. همین عملیه ها را ما با کیبورد هم میتونیم انجام بدیم بدون از اینکه از ماوس استفاده کنیم. کسایی که زیاد دوست دارن شارت کات کار کنن یا کمک فاست کار کنن، به نام سیستم منیو میگن در کل، و اینو به نام سیستم آیکن برش میگن که بازی گفتم تغییر میخوره. سر سیستم آیکن کلیک میکنین، همین سیستم منیو واسه میشه. این وظایفی که من اینجا پیشتر براتون گفتم مثل ریستور، مینیمایز، ماکسیمایز، موو، سایز، اینمی عملیه ها در حقیقت چی است؟ اینمی عملیه ها را ما با ماوس میتونیم کار کنیم. ببینیم مثلا داریم مینیمایز داریم، ماکسیمایز داریم، ریستور داریم، کلوز داریم، میتونیم اینا ما شما از اونجا هم کار کنیم. اما اصلا هدف آوردنش اونجایی بوده که ما با شارت کات بخوایم کار کنیم، چون اینا رو دایرکتلی شارت کات برشون نداده. سگن اول شارت کات اینجا چند وظیفه کار کردیم، یکی کلوز کار کردیم، یکی ماکسیمایز کار کردیم، یکی ریستور کار کردیم، میشه 4 وظیفه، 3 وظیفه. مینیمایز کار کردیم میشه 4 وظیفه. اینی موو میشه 5 وظیفه. سایز اینی هم شد 6 وظیفه. یعنی می 6 وظیفه را اگه ما بخوایم با کیبورد کار کنیم که در اینجا آورده بدون ماوس، یکی ما آلت اسپیس اگه فشار میدیم، آلت اسپیس آر اگه فشار میدیم صفحه میشه ریستور، آلت اسپیس آر. اگر آلت اسپیس اکس فشار میدیم میشه ماکسیمایز. اگر ما شما آلت اسپیس ام فشار میدیم، خب باز همراه اروکیز 4 دانه تیری که ما شما داریم این حرکت میدیم، موو میشه. آلت اسپیس اس باز کار سایز انجام میده. کورم با مو تیرا اگر بخوایم یعنی اصلا هیچ از ماوس استفاده نکنیم، با کیبورد کار بکنیم با شارت کات، آلت اسپیس اس. آلت اسپیس ان کار مینیمایز انجام میده. آلت اسپیس ان که باز پس آلت تاب رو برای ما دالت عادی میره. دوباره مثلا کلیک میکنیم آلت تاب. آلت تاب فشار میدیم بر ما شما رقم نشان میده که ما داخل کدام اپلیکیشن میخوایم شویم، مثلا پاورپوینت یا فایل اکسپلورر. باز انتر میکنیم، یعنی از حالت مینیمایز پس رو حالت استاندارد میره. و برای بستنش دو شارت کات بذاریم، یکی آلت اسپیس سی، یکی هم آلت اف 4. اگر چه آلت اف 4 باز لپتاپ مستقیم کار نمیکنه، فانکشن کیز بتن هم میگیریم آلت اف ان بتن اف 4، اما در دسکتاپ مستقیم میگیریم آلت اف 4. پس یا آلت اف 4 یا آلت اسپیس سی فشار میدیم. کوئی کار چیه؟ سیستم آیکنز و یا هم سیستم منیو بوده. اینی قسمت دیگه از به نام چی یاد میکنه؟ به نام کویک اکسس تول بار. اینجا نامش هم نوشته است، کویک اکسس تول بار. همین نوار کوچکی که دارای مثلا 6 وظیفه هست. اگر چه وظیفه ازی باز کم زیاد میشه، اما برای فعلا اینجا چی داره؟ 6 وظیفه داره. سعی کنین اگر ما بخوایم نوار بخوایم در پایین، این قسمت به نام ریبن میگن. اگر بخوایم در پایین ریبن قرار بدیم، برای چی میگم؟ شو بیلو د ریبن. این در پایان ریبن نشان میده. اگر پاسوردش کلیک کنم شو above the ribbon، دوباره پاسورد بالای ریبن نشان میده. اینجا ریبن میگه. دوباره یک چیز دیگه اینجا ما داریم. خب ما اینا رو سعی کنیم این قسمت به نام چی میگن؟ فایل تاب، و اینا رو میگن هوم، شیر و ویو. اینا رو به نام تاب میگن. تاب به معنای سربرگ. در پروگرام‌های دیگه ما شما منیو داریم. مثلا ما در پروگرام‌های دیزاینینگ باشه یا در سافت‌ور دیگه باشه، معمولا منیو ها داره. مثلا اینا رو تاب نمیگه، اینا منیو است. مثلا منیو پروژکت، منیو ویو، منیو سرچ، منیو ایدیت، منیو فایل، یا رو منیو میگن و اینا رو تول بار میگن. اما در پروگرام‌های آفیس و ویندوز دیگه معمولا مایکروسافت یک روش دیگه رو به پیش گرفته، شکل تاب ساخته کلش. اینا رو میگن تاب به معنای سربرگ. از این قسمت تا آخر کلش به نام تاب بار برش میگن، نوار سربرگ ها. خب بعد از تاب اینا رو گفتیم به نام چی میگن؟ به نام ریبن. ریبن مساحت است که ما شما هر زمانی که بالای تاب کلیک میکنیم مواد داخل اون تاب باز داخل ریبن نشان میده، یعنی هم آپشنایش نشان میده. و یک قسمت به نام ریبن میگه. ریبن اگه خواسته باشین میتونیم کلاپس و اکسپاند هم بکنیم، یعنی باز و بستش بکنیم. این قسمت شار کلیک میکنیم کلاپس، پس کلیک میکنیم اکسپاند. سرش کلیک راست رو بکنیم میشه اینجا نشست مینیمایز ریبن، پس کلیک راست بکنیم ماکس مینیمایز ریبن آف میکنیم. این کار از اینجا میتونیم میبینین مینیمایز ریبن، یا این پس چی میکنیم؟ آف میکنیم. نامش رو میبینین ریبن برش میگن، پس آفش میکنیم. شارتکت شما از کنترل F1. اما کنترل F1 در لپتاپ مستقیم کار نمیده، F بتن رو میگیریم. کنترل F بتن F1 چی میکنه؟ ریبن هاید شو میکنه. اینجا ما شما چیزی به نام هلپ بتن داریم، سرش کلیک میکنیم. F1 هم شارتکتش هست، اگه بخوایم با کیبورد کار کنیم. اگر اینترنت داشته باشیم هلپ باز میکنه، مکمل معلومات میده درباره همین چیزی که فعلا داخلش کار میکنیم. و اینجا به نام آدرس بار هم برش میگن. آدرس بار وظیفه‌اش است وقتی که ما داخل یک آدرس پیش میریم، آدرس از فایل یا فولدر یا درایو یا هر آن چیزی که اوپن کردیم نشون میده. در مثال من درایو سی اومدم، درایو دی اومدم، دیس پی سی درایو دی، و اینجا مای فون این تابلت و بعد یک فولدر آواز کنیم به نام انیمل این پیجز. سعی کنید اینمی آدرسی که ما اومدیم اینجا با دیتیل نشان میده. دیس پی سی درایو دی ما شما که با کپشنش احمدزایی ماندیم،
my phone in tablets فولدر بوده، بین از این چیزا رو نشان بده، یعنی همون پدش نشان میده، آدرس کاملشه. اگه خواسته باشه میتونیم پد کپی هم بکنیم، در بعض جاها اگر خواستیم اون استفاده هم میتونیم کرد. در اینجا لیست که کلیک میکنیم recent pads pages چیزایی که ما باز کردیم آدرس های از اونها رو نشان میده، یا دکمه ریفرش است و این دکمه سرچ است. سرچ مثلا شما اگه اینجا یک فولدرای خیلی زیاد باشه، شما اگر نوشته بکنین، مثلا نوشته بکنم که DO مطلب داکیومنت هدف ماست، چیزایی که دانلود بره، یا DOC داکیومنت، در حقیقت داخل این فولدر کویک اکسل فولدر و فایلایی که می باشن برای ما شما چی میکنه؟ اون رو سرچ میکنه، بعدن سر اینتر کلیک میکنی، خب ما کنسل کلیک کردم. بعد از این ما شما چی داریم؟ این قسمت دیگه رو با نام چی یاد میکنه؟ با نام نیویگیشن پن. این اینجا رو با نام نیویگیشن پن میگه، میتونیم آفا نشان بکنیم که نشانش نده. نیویگیشن پن. نیویگیشن پن اینجا از خود یک سایزینگ بتن نداره، میتونیم سایزینگ فرم هم داره، میتونیم نظر به نیاز رو چی بکنیم؟ سایز بکنیم. داخل زی ما شما داخل نیویگیشن پن این رقم ما شما لینک از چند چیز داریم. کویک اکسس یک فولدر است که بعضی چیزایی که ما شما خواسته باشه، یعنی خیلی زودتر قابل دسترس قرار بدیم، یک فولدر بر ما ساخته که باز داخل از فولدر رد میکنیم. معمولا داخل فایل اکسپلورر که میشین همیشه کرسرتون داخل این فولدر میباشه. اگر چه که پیشتر که نبود، پیشتر اون آپشن آف کرده بودم، اینجا براش گفته بودیم که نه داخل دیس پی سی باشه، اما با دیفالت اگر تغییر ندین چی میباشه؟ همیشه داخل کویک اکسس باشه. پس کویک اکسس همین حالت داره که در دو قسمت داره. یک قسمتش به نام frequent folders میگه، این از جمله اول باز میکنین که براتون معلوم شه. داخل frequent folders اما 5 فولدرایی که پین شده هست یا فولدرایی که بسیار هم شما استفاده میکنین رو نشان میده، و یک قسمت دیگه هم دی پوینت داره به نام recent files که آخرین فایلای باز شده رو نشان میده. اینا رو میتونیم مینیمایز هم بکنیم. این رقم 5 در بین از 5 فولدر است، در بین از 5 فایل است. بازمی 5 فولدر که در حقیقت اینجاست، اصلا 5 فولدر 4 فولدر 5 فولدر همینجا نشانش میده همینجا، اما گفتیم که همین فولدرها رو باز اینجا که کلیک راست میکنیم در حقیقت اینجا هم نشانش میده. خب بعد از این قسمت زمانی که ما شما پوینتر چیزی داریم به نام وان درایو، این دوش یکی است. وان درایو خودش چی هست؟ ما شما اگه خواسته باشیم یک ورچوال میموری یا یک ورچوال اسپیس هم بر خود داشته باشه، مثلا من فعلا داخل هارد دیسک کامپیوتر میتونم فایل رو سیو کنم، اما میخوایم مثلا یک مقدار ورچوال اسپیس داخل وان درایو داخل اینترنت داشته باشم که من اون دیتا در اونجا سیو بکنم. که بازی ویژگی داره، مثلا کامپیوتر تمرایت نیست، میری ایمیل مثلا پاکستان میری یک کامپیوتر دیگه رو باز میکنی، اتومات داخل وان درایو لاگین میکنیم، فایلات مثلا که داخل درایو ولی اینجا باشه، از اونجا اون فایلات میتونی قابل دسترس قرار بدی. پس از طریق مایکروسافت اکانت لاگین میکنی، برای تو ورچوال اسپیس 15 جی بی داخل اینترنت ورچوال اسپیس برات میده که در اون 15 جی بی میتونید دیتا اپلود بکنید و در هر کشور بازوره در هر کشور بس قابل دسترس. مثلا اگه درایو دی ازی باشه، خب من لپتاپ مدرج که خود کار دارم دیگه دیتا رو میتونم قابل دسترس کنم. اما زمانی که اونجا ما شما داشته باشیم فقط صرف کامپیوتر است، در هر کامپیوتر دو کامپیوتر ما وارد شم، اینترنت کانکت میکنم، لاگین میکنم، خلاص همون دیتا در اونجا ممبر میباشه. دس پی سی خو ما کامپیوتر آواز میکنه، بعدن باز ایرا لایده براتون کار میکنم. سکن دس پی سی یعنی ما شما فعلا فایل اکسپلورر میخوانیم، اما زمانی که یعنی هر فولدر که من اینجا انتخاب میکنم، ببینین هر چیزی که انتخاب کنم در منوهای اصلا تغییر نمیکنه. یعنی می هوم، یعنی شیر، یعنی ویو، یعنی چیزایی که در فایل اکسپلورر است در کل زمانه نشان میده. تنها دیس پی سی رو که انتخاب میکنم ببینین چیز به نام کامپیوتر میاد، چیز به نام درایو تول میاد، یعنی آپشنش متفاوت تر میشه. به خاطر ما شما باز دیس پی سی رو علاوه باز کار میکنیم، میره علاوه باز میخوانیم به خاطر همین تب کامپیوتر و تب که به نام درایوز تول برش میاره. دیگه فعلا که ما شما هر فولدر رو کلیک بکنیم با اینمی آپشنایی که فعلا به فایل اکسپلورر میخوانیم هیچ نوع تغییری نداره. خب بعد از دیس پی سی ما شما چیز به نام نتورک هم داریم. نتورکی رقم مثلا میل کامپیوتر ما خودت و چند کامپیوتر دیگه به هم کلشون در نتورک وصل باشه. مثلا اگه ما بخوایم از کامپیوتر خودمون وارد کامپیوتر خودت یک فولدر رو اونجا باز کنیم، یک فایل رو باز کنیم، یک کار انجام بدیم، باز میتونیم از طریق نتورک کار انجام بدیم. خب برای فعلا چون ما شما کدام نتورک فعلا نداریم، کدام کامپیوتر رو با کامپیوتر کانکت نکردیم، اینا پرکتیکلی نمیتونیم کار بکنیم، اما اصل وظیفه‌ش همین است. کامپیوتر هم بدون اینترنت کانکت نمیشه. نه کانکشن هدف از اینترنت نیست، کانکشن از طریق کیبل که ما کانکت میکنیم. خب بعد از این 5 چیزی که ما شما در کجا داریم نیویگیشن پن گفتیم، سایزش رو میتونیم کلان بکنیم. در این قسمت ما شما هر فولدر که انتخاب میکنیم باز محتویاتش به شکل کلان اینجا نشان میده. قسمت پایین این قسمت باز با نام استاتس بار میگه که مثلا عمل نشان میده که ما داریم اینجا 10 فایل اویلیبل داریم در همین فولدر که هستیم. در مثال اگه ما انتخابش بکنیم مثلا درایو دی، مثلا ما 8 فولدر داریم، درایو سی در بین از 22 فولدر داریم. خب رقم فولدرها کاونت میکنه برای ما شما. دیگه چیز دیگه میشه ما شما داریم با نام ویو، یعنی قسمت پایین با نام ویو داریم که این ویو از این آیکون رو اسمال نشون میده یا لارج نشون میده. این حالتش میگن اسمال، این حالتش میگن لارج. شارت کاتش هست کنترل شیفت 6 کنترل شیفت 4 6 لارج آیکون 4 اسمال آیکون نشونش میده.
زمانی که ما کلیک راست میکنیم میره با نام کانتکست منیو برش میگه. پراپرتی منیو هم برش میتونیم بگیم. داخل پراپرتی منیو دقیقاً کل اون وظایفی که ما اصلا اینجا داریم نشان میده. کل اون وظایفی که در اینجا هست. به خاطر اگر ما شما مثلا یک کماند مثلا از اینجا دل ما کپی میگیریم، دل ما از اینجا کپی میگیریم، دل یک کماند از اینجا دیلیت میکنیم، دل ما از اینجا دیلیت میکنیم، دل ما از اینجا یک سری نیم میکنیم، دل ما از اینجا رینیم کردیم، دل ما مثلا از اینجا یک چیزی را مثلا به شکل کپی موو کردیم. عین شکلش هم میتونیم از اینجا. خب من از دو جای براتون میگم میشه اینجا مثلا کدام آپشن اضافه داشته باشه که اونجا نداشته باشه. مثلا اینجا داره سر از بک‌گراند، یعنی میاکس برای دسکتاپ من از بک‌گراند سیت کو که می آپشن ما اینجا نداریم. از خاطر ما شما زمانی که منیوهاش کار کردیم باز منیو کلیک راست هم براتون به شکل با دیتیل او رو براتون میگم. خب برای فعلا میره پراپرتی منیو برش میگن. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.